سلام دوستان، در این جلسه در خدمتتون هستیم با یک مینی دوره آموزش بانک خازن و کلا هدف از خازن گذاری چی هستش. با من همراه باشید. در فرمول توان P برابر است با ولتاژ ماکسیموم ضرب در جریان ماکسیموم ضرب در کوسینوس فی. در یک حاصل ضرب اگر مقدار این کوسینوس فی به 1 نزدیک باشه ما به توان ماکسیموم اکتیو نزدیک میشیم. پس ما باید کاری کنیم که این کوسینوس فی به سمت 9 یا 1 برسه. حالا این خازن چه کاری برای ما انجام میده؟ بردار ولتاژ مقاومت که یک خط هست، بردار جریانش در راستای بردار ولتاژش هست و هیچ زاویه‌ای اینجا نیست. اما در بردار ولتاژ سلف یا سیمپیچ های الکتروموتور بردار جریانش پیشفاز هست و این هم جریان سلفه و اینجا یک زاویه‌ای برای ما تشکیل میده. حالا ما اینو باید به صفر نزدیک کنیم که این دوتا بردار هم راستا باشن. از طرفی اگر این بردار ولتاژ خازن باشه بردار جریان خازن پس فازه. خب از این دوتا بردار چه نتیجه میگیریم؟ اگر بیایم به اندازه‌ای که توان رأکتیو توی مدار داریم یا سلف داریم خازن بذاریم برایند این دوتا بردار صفر میشه. یعنی اگر مثلا 2 واحد سلف داشته باشیم 2 واحد خازن بذاریم برایند این دوتا بردار که این مثبت و این منفی به صفر میل میکنه و این دوتا بردار با هم همراستا میشن. در شبکه‌های سه‌فازی که ما بار سلفی مثل الکتروموتورها داریم توان رأکتیو به 2 قسمت تقسیم میشه، یعنی جریانی که کشیده میشه به 2 قسمت تقسیم میشه. اگر این دایره مثلثاتی باشه و این بردار X ها و این هم بردار Y ها، این بردار ولتاژ باشه، یه اختلاف فازی اینجا تشکیل میشه و این بردار جریان ماست و این هم زاویه فی هست که ما بعد این کوسینوس این فی رو زاویه فی رو به دست میاریم بعد به 9 یا 1 نزدیک بشه که در حاصل ضرب ما توان اکتیو ما به حالت ماکسیموم برسه. این رو در نظر داشته باشید. وقتی که ما خازن رو به دو سر مصرف کننده وصل میکنیم یک جریان پسفازی در خلاف جهت جریان آی از شبکه کشیده میشه که برآیند اون زاویه فی رو به صفر نزدیک میکنه و کوسینوس زاویه 0 درجه 1 هست. کوچکتر شدن این زاویه در اصل همون اصلاح ضریب قدرت هست و ما از حد اکثر توان میتونیم استفاده کنیم. پس توان اکتیو یا توان واته برابر است با رادیکال 3 ضرب در ولتاژ ماکسیموم ضرب در جریان ماکسیموم ضرب در کوسینوس فی و توان دواته یا رأکتیو ما برابر است با رادیکال 3 ضرب در ولتاژ ماکسیموم ضرب در جریان ماکسیموم ضرب در سینوس فی.
این واحدش بر حسب وات هست و این بر حسب ولت آمپر reactive یا وار. توجه داشته باشید که خود خازن هم دارای توان reactiveه و اگر بیش از اندازه خازن توی مدار باشه به سمت -1 میل میکنه. روی این حساب باز ما توان reactive خازنی ایجاد میشه و روی کنترل مصرف reactive میندازه. پس اگر خازن هم زیاد باشه این سینوس فی به سمت -1 میل میکنه. خب میخوایم با هم یک مثالی رو حل کنیم. یک مصرف کننده 3 فاز از نوع اوهمی خالص با ولتاژ 380 ولت و توان مصرفی 250 کیلووات مفروض است. جریان مجموعه را محاسبه کنید. خب اینجا توجه داشته باشید که از نوع اوهمیه و سلفی نیست. فرمول توان به این صورت بود: P برابر است با رادیکال 3 ضرب در U ضرب در جریان و کوسینوس هم که یک هست و نمی‌نویسیم. خب جریان برابر میشه با P تقسیم بر رادیکال 3 ضرب در 380 که اینجا توانمون 250,000 وات بود. رادیکال 3 ضرب در 380 که اینو با ماشین حساب کنیم به عدد 380 ممیز 29 صدم آمپر میرسیم. این یک مثال ساده از یک بار اوهمی بود. در مسئله دوم میگه که مسئله رو در حالتی حل کنید که اختلاف فاز بین جریان و ولتاژ همون ضریب قدرت به 7 رسیده است. یعنی کوسینوس فی ما شده 7. خب ما اینجا توی فرمول داریم که جریان برابر است با توان تقسیم بر رادیکال 3 ضرب در 380 ضرب در 7 که کوسینوس فی هست. بهتره که فرمول یک بار از اول براتون بنویسم. جریان برابر است با پی رادیکال 3 ولتاژ کوسینوس فی. واحد توان اینجا وات هست. 250,000 وات تقسیم برای رادیکال 3 ضرب در 380 ضرب در 7 که اگر با ماشین حساب کنیم به عدد 543 ممیز 27 صدم آمپر میرسیم. خب نتیجه میگیریم وقتی یک بار سلفی توی مدار داشته باشیم آمپر به شدت افزایش پیدا میکنه که با خازنگذاری اگر این کوسینوس فی رو به 92 صدم برسونیم برای ما ایدئال هست و کاهش جریان رو داریم و از طرفی هم جریمه به اداره برق نمی‌پردازیم. خب دوستان ملاحظه کردی که با افزایش جریان وقتی که مدار reactive داره باعث ایجاد چه عاملایی شد؟ یک، افزایش جریان. باعث افزایش جریان شد. وقتی افزایش جریان داریم سطح مقطع سیم میره بالا. سوم افت ولتاژ توی مسیر داریم. چهارم تلفات توان داریم و پنجم این که
هزینه‌مون هم بیشتر میشه و پرداخت جریمه به اداره برق. پس یکی از دلایلی که ما خازن میذاریم این هستش که بارای سلفی باعث ایجاد افزایش جریان باعث ایجاد میشه سطح مقطع سیم اون رو باید بیشتر کنیم، در طول مسیر افت ولتاژ ایجاد میشه، تلفات توان داریم و هزینه‌های بیشتر. خب اگر بخوایم این مسائل رو جمع بندی کنیم به این نتیجه میرسیم که وقتی که سلف انرژی رئاکتیو از شبکه میکشه، خازن انرژی ذخیره خودش رو به شبکه تحویل میده و وقتی که سلف انرژی ذخیره شدهش رو به شبکه پس میده، خازن از شبکه انرژی میکشه. پس وقتی این دوتا در کنار هم قرار میگیرن سبب میشه که خازن انرژی بده و سلف رو ذخیره کنه و این باعث میشه که جبرانساز یا کمپازاسیون به عنوان عامل تأثیر کننده ضریب قدرت بین سیستم مصرف و شبکه تولید رو ایجاد کنه. و نکته بعدی این که خازن باعث ایجاد تثبیت ولتاژ هم میشه. خب ببینیم مزایای اصلاح ضریب قدرت چیه؟ حذف جریان رأکتیو باعث کاهش جریان کل مدار میشه، در نتیجه سطح مقطع سیم و کابلمون هم پایین تر میاد. دوم، هزینه ثابت نگه داشتن ولتاژ کمتر میشه، یعنی ما تثبیت ولتاژ داریم. سوم، تلفات توان کاهش پیدا میکنه. چهارم، از توان اکتیو بیشتری میتونیم استفاده کنیم. پنجم، مشترک مبلغ کمتری بابت جریمه ناشی از توان رأکتیو میده. و ششم اینکه راندمان الکتریکی هم افزایش پیدا میکنه. در این قسمت میخوایم به پلاک‌خوانی روی خازن بپردازیم. اولین آیتم ولتاژ نامی خازن هست که روی خازن در شده یا 400 ولت یا 440 ولت و بهتر ما برای جاهایی که هارمونیک توی شبکه داریم از این خازن‌های 440 ولتی استفاده کنیم، چون هارمونیک ها باعث این میشن که روی سیم نول یه ولتاژ مجازی بیفته و جریاندار بشه سیم نول و مجبوریم در جایی که هارمونیک هست سطح مقطع سیم نول رو افزایش بدیم. در نتیجه هارمونیک نوع سوم باعث افزایش ولتاژ میشه و بهتره که از خازن 440 ولتی استفاده کنیم که هارمونیک هم اگر این شکل موج سینوسی باشه، هارمونیک به این صورت هست که میبینیم پیک ولتاژ خیلی زیاد میشه. این یه توضیح کوتاه و مختصر رو در مورد اینکه هارمونیک چی هست. اما آیتم بعدی فرکانس هست که معمولا 50 هرتز و 60 هرتز هست. سوم آیتم توان رأکتیو خازن هست که روش درج شده، مثلا 7.5 کیلو وار. جریان نامی خازن هست بر حسب آمپر. آیتم بعدی اتصال داخلی خازن رو نشون میده که به صورت مثلث هست، یعنی اگر ما 3 تا خازن داشته باشیم یعنی داخل خود خازن این خازن ها به صورت مثلث به هم وصل شدن و 3 تا خروجی دارن که میاد روی پیچ‌های ترمینالش. بعدی کلاس حرارتی هست که معمولا توی 25 درجه ثابت هست، ولی اگر دما بره بالا روی توان خازن تأثیر گذاره. آیتم بعدی ولتاژ عایقی بین ترمینال ها و بدنه خازن هست، اون ساختمانش، و معمولا تا 3 کیلو ولت عایق شده. این علامت روی خازن نشون میده که روی این ترمینال های خازن یه سری مقاومت هست که در موقعی که ما خازن رو نیاز نداریم ولتاژ داخل خازن رو تخلیه کنه و از ایجاد حالا برای شخصی بخواد تعمیرات انجام بده خطری نداشته باشه.
این علامت خاصیت خود ترمیم شوندگی داخلی خازن هست. بعضی خازن ها جوری ساخته شدن که اگر در لایه‌هاش و اون مایع الکترولیتی که داخلش هست اتفاقی بیفته، خودش رو ترمیم میکنه و از انفجار و خراب شدن خازن جلوگیری میکنه. آیتم بعدی زمان دشارژ خازن هست که بر حسب دقیقه هست و روی پلاک درج شده. نان پی سی سازگاری با محیط زیسته. آیتم بعدی هم استاندارد IEC که بین المللی هست و روی خازن درج میشه که این استاندارد به ما میگه حد اکثر ولتاژ جریان چقدر هست، ارتفاع محل نصب از سطح دریا چقدر هست و طبق جدولی که در مراحل بعدی خدمتتون ارائه میکنم از روی اون جدول میتونیم به این مقادیر دسترسی داشته باشیم. اما روش های خازنگذاری به چه صورتی هست؟ به صورت انفرادی، گروهی و مرکزی که هر کدوم مجزا براتون توضیح میدم. اگر این برق شبکه ما باشه و میاد روی کلید اصلی، این بیاد به موتور M1، موتور M2 و این هم موتور M3. ما موقعی که این موتور روشن شد و وارد مدار شد، میایم خازنش رو محاسبه میکنیم و با کنتاکتور مربوطه این خازن رو میاریم توی مدار. برای همین موتور هم همینجور و برای این موتور هم همینجور. این میشه خازنگذاری به روش انفرادی که هر کدوم اینا برای خودشون یه مزایا و معایبی دارن. دومین مورد خازنگذاری گروهی هست. به چه صورت؟ به این صورت که اگر ما اینجا 3 تا موتور داشته باشیم MY، میتونیم اینجا یه خازن کلی حساب کنیم و برای هر گروه یک خازن قرار بدیم. این میشه خازنگذاری گروهی، یعنی برای هر گروه از این موتورها یک خازن قرار دادیم. این میشه روش خازنگذاری گروهی. خب یه شکل بهتر کشم که مطلب بهتر جا بیفته. ما یه گروه موتور اینجا داریم، یه گروه اینجا، یه گروه هم اینجا که با توان و کیلووات های مختلفی هستن. ما میتونیم مثلا 3 تا 3 کیلووات داریم اینجا 3 تا 7.5 کیلووات داریم و اینجا مثلا 3 تا 10 است داریم. میایم بر اساس محاسبات خازن مربوطه رو محاسبه میکنیم و هر وقت این گروه خازن اومد توی مدار، موتور اومد توی مدار، خازن مربوطه هم باهاشون وارد مدار میشه. این میشه خازنگذاری گروهی. خب خازنگذاری مرکزی چیه؟ همونی که در اکثر جاها 90% استفاده میشه و به بانک خازن معروف هست. یعنی ما اگر هر چند تا مصرف کننده اینجا داشته باشیم، میایم چیکار میکنیم؟ از شبکه خازن مثلا 2.5 5 7.5 10 و مثلا 15 کیلووات
خازنگذاری میکنیم. این خازنگذاری مرکزی چیکار میکنه؟ میاد بر اساس این موتورهایی که متغیرن، مثلا 3 است، 5.5، 10 است، دوره مثلا یه 3 است و یه دونه 1.5 است. ما این موتورها رو توی اون مجموعه داریم، میان یه رگولاتور 6 پله انتخاب میکنیم و خازنهای ریز و درشت رو محاسبه میکنیم و قرار میدیم. خب هر کدوم از این موتورها که به تناسب مصرف اومد توی مدار، یه آیتمی داریم به نام رگولاتور خازن. این رگولاتور خازنی یه پردازشگر داخلش هست که بر اساس جریان مصرفی میسنجه و خازن مربوطه رو میاره توی مدار که اون رو باید چجوری سنس کنی یا بگیره؟ از طریق یک CT. ما یک CT جریان اینجا میذاریم قبل از همه اینها و این سنسور رو به رگولاتور وصل میکنیم. در نتیجه بر اساس جریان مصرفی رگولاتور تشخیص میده و خازن مربوطه رو میاره توی مدار. این روش مرکزی یا بانک خازن هست، در اکثر جاها استفاده میشه. این نوع نصب خازن یه سری حالا ریزکاریایی داره که اولین مورد اینه که این سه فاز خازن با سه فاز بار باید موازی بشه و این CT رگولاتور خازنی قبل از همه اینها قرار بگیره و از اینجا هیچ انشعابی گرفته نشه. این نکته مهمی که باید رعایت بشه. نکته دوم این که در شبکه سه فاز ما اگر این CT رو روی فاز L1 گذاشتیم، تغذیه رگولاتور رو باید از 2 فاز دیگه بهش بدیم. این 2 نکته خیلی مهمه در طراحی بانک خازن. خب در این قسمت میخوایم از روی قبضه های برق قدیمی یه نمونه حل خازن براتون حساب کنیم. در قبض و برق‌های قدیمی عدد ماکسیمتر نوشته میشد، ضریب کنتور هم نوشته میشد که در این قبض قدیمی به عنوان نمونه عدد ماکسیمتر 20 صدمه، قدرت قراردادی 150 کیلووات، ضریب زیان بدی مصرف 29 صدم و ضریب کنتور 400 هک شده، درج شده و ما میخوایم به ضریب قدرت مطلوب 96 صدم برسونیم. توجه داشته باشیم که از ضرب عدد ماکسیمتر در ضریب کنتور توان اکتیو مصرفی اون به دست میاد، یعنی P برابر است با K ضرب در M. P برابر است با 2 یا هم 20 صدم ضرب در 400 که با ماشین حساب کنیم به عدد 80 کیلووات میرسیم. خب من اینجا براتون نامگذاری میکنم که فرمول درست در بیاد. عدد ماکسیمتر رو با M نشون دادیم، قدرت قراردادی با P یا اون توانی که میخواستیم و ضریب کنتور رو هم با K. خب در این قسمت ما باید کوسینوس فی 1 رو دست ببینیم در حال حاضر کوسینوس فی ما چقدر هست که کوسینوس فی 1 برابر است با 9 تقسیم بر 1 منهای ضریب زیان که ضریب زیان اینجا 29 صدم که اگر اینو با ماشین حساب محاسبه کنیم به عدد 697,000 میرسیم که در حقیقت همون 7 دهم
ما در این قسمت باید کوسینوس فی 2 رو هم حساب کنیم که با استفاده از جداول وسترمان باید کوسینوس فی 2 رو هم به دست بیاریم. در مرحله بعدی QSC رو ما میخوایم به دست بیاریم که برابر است با P ضرب در F. این F چی هست؟ این F ضریبیه که ما از طریق جداول وسترمان اون رو باید به دست بیاریم تا مقدار خازن محاسبه بشه. طبق این جدول وسترمان ما کوسینوس فی 1 رو در این قسمت داریم که عددمون 7 بود. میایم اینجا 7 رو پیدا میکنیم، عدد 7 رو پیدا میکنیم، ادامهش میدیم. میخواستیم به کوسینوس فی 2 96 برسیم که در اینجا ضریبی که به ما پی اف میده تقریبا عدد 77 هست. میتونیم 7 محاسبه کنیم. پس طبق جدول وسترمان که کوسینوس فی 1 اون 7 بود و کوسینوس فی 2 میخوایم 96 بشه، ضریب F رو به ما داد 73. پس 150 کیلووات رو 80 کیلووات رو ضرب در 73 میکنیم، مقدار خازن مصرفی به دست میاریم که این عدد با ماشین حساب کنیم 58.4 کیلووات ما خازن نیاز داریم که این 58 کیلووات رو ما میتونیم توی 6 پله یا 4 پله خازن طراحی کنیم. خب مثال دوم، تو قبضای جدید عدد ماکسیمت حذف شده ولی در خود قبض برق توان مصرفی رو نوشته. خب ما یه روش دیگه هم میتونیم محاسبه کنیم. تانژانت فی برابر است با رأکتیو به اکتیو که رأکتیو ما 16200، اکتیو ما از مجموع این دوتا به دست میاد که میشه 12000 که اگه اینو با ماش حساب محاسبه کنیم به عدد 1.35 میرسیم. از تانژانت فی ما شد 1.35. خب کوسینوس فی ما چی میشه؟ کوسینوس فی یک ما میشه 1 تقسیم بر 1 به علاوه تانژانت فی که میشه 1 تقسیم بر 1 به اضافه 1.35 که اگر اینو محاسبه کنیم به عدد 59 میرسیم که تقریبا میشه میتونیم 6 در نظر بگیریم. باز میتونیم با مراجعه به جدول وسترمان ضریب F رو میخوایم. کوسینوس فی 2 مون باید به عدد 9 برسه که اگر توی جدول نگاه کنیم F رو تقریبا خب توی جدول وسترمان اگر کوسینوس فی 1 اون 6 باشه و بخوایم اونو به 9 برسونیم یا 96 ضریب افی که ما داره توی جدول 1.42 پس QSC ما برابر است با P ضرب در ضریب F. 75 کیلووات مصرفیمون بود ضرب در این ضریب 78 ممیز 15 کیلووات ما خازن نیاز داریم در این نمونه قبض برق. خب مثال سوم
توان مصرفی یه مجموعه 78 کیلوواته و ضریب زیانش 3700. ما میخوایم رو به ضریب تصحیح 9 نزدیک کنیم و ببینیم چقدر خاصه میخواد. در مرحله اول کوسینوس فی یک ما برابر است با 1 تقسیم بر 1 به اضافه ضریب زیان. مزد ها 9 چه 9 تقسیم بر 1 به اضافه 3700 که اگر این رو با ماشین حساب کنیم به عدد 655,000 میرسیم. خب وقتی کوسینوس فی یکمون اینه، ما کوسینوس فی دومون میخوایم به 96 نزدیک بشه. ضریب اف رو از اون جدول وسترمان اگر پیدا کنیم عدد 862,000 میرسیم. پس QC برابر است با P ضرب در F میشه 78 کیلووات ضرب در 862,000 که 67.2 کیلووات خازن نیاز داره. خب در این قسمت میخوایم به آرایش پله‌های خازنی بپردازیم که در رگولاتورهای تیپ 4 پله یا 6 پله میایم آرایش خازن‌ها رو به این صورت قرار میدیم، نسبتشون رو 1 1 1 1. به این صورت میتونه آرایش پیدا کنه، یا میتونه به این صورت باشه 1 پله دوم 2 برابر پله اول هست و به همین صورت میتونه باشه. آرایش بعدی به این صورت میتونه باشه پله اول 1 ثابت 2 پله دوم 2 برابر پله اول هست، پله سوم 4 برابر پله اول و پله چهارم 8 برابر پله اول میتونه باشه. این یک روش از آرایش پله‌های خازنی میتونه باشه که ما توی محاسبات مثلا میتونیم پله اول و 2.5 در نظر بگیریم، پله دوم و 5 که واردشون کیلووار هست، بعد میتونیم یه خازن 10 کیلوواری بذاریم و پله چهارم هم 15 کیلووار. نتیجه چی شد؟ اگر پله اول 2.5 کیلووار گذاشتیم در این آرایش پله دوم 2 برابر پله اول میشه 5 کیلووار، پله سوم 4 برابر پله اول میشه 10 کیلووار و پله سوم 8 برابر پله اول میشه 15 کیلووار که این یک بانک خازن 32.5 کیلووار هست. در قسمت بعدی ما میخوایم روش مونتاژ و سیمکشی تابلو خازن رو توضیح بدیم. هر پله از خازن باید دارای یک کنتاکتور و یک فیوز از نوع تندکار HRC باشه. این کنتاکتور خازنی هست که در کنتاکتورهای خازنی یه سری سیم‌های مقاومتی به نام دمپر این تیغه ها رو با هم اتصال کوتاه کرده. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که
قبل از اینکه خازن وارد مدار بشه از جریان هجومی جلوگیری کنه و قبل از اون خازن مقداری شارژ شده باشه. به اینها اصطلاحاً دمپر هم گفته میشه و اینها از یک فیوز HRC باید تغذیه بشه. پس یکی از اصول خازنگذاری اینه که هر خازن به طور مجزا یک کنتاکتور و یک فیوز از نوع کاردی داشته باشه. مطلب بعد این که جریان این فیوزها 1.5 برابر جریان خازن باید باشه. یعنی اگر این خازن 10 آمپر مصرفی شه، این فیوز باید 15 باشه که 15 نداریم، 16 آمپر میذاریم. رنج موجود 16 آمپر هست. من یه فرمولی رو میتونم خدمتتون ارائه کنم که چجوری جریان خازن رو به دست بیاریم. این فرمول ثابت شده هست و به صورت تجربه دست اومده. کیلووار خازن رو ضرب در 1/44 کنید، جریان خازن به دست میاد. مثلا 10 کیلووار ضرب در 1/44 کنید به عدد 15 آمپر میرسید. پس این کیلووار هست. یا مثلا 5 کیلووار ضرب در 1/44 تقریبا میشه 7.5 آمپر. این یک عدد ثابت و تجربیه. مطلب بعد این که کنتاکتورهای خازنی از 12.5 کنتاکتورهای خازنی از 12.5 کیلووار شروع میشن، بعد 16.5 کیلووار به بالا. به این صورت نیست که مثل کنتاکتورهای معمولی مثلا اشنایدر از D9 D12 D18 شروع بشن. نه، اینا به این صورت نیست. خازن ها در دو نوع روغنی یا خشک یا همون گازی ساخته میشن. مزایا و معایب خازن های روغنی به این صورته که عمرشون خیلی طولانیه، طول عمر بالایی دارن، حجمش بزرگه، وزنش هم زیاده، قابلیت انفجار و اشتعال رو داره، قیمتش هم بیشتر از خازن‌های دیگه است، ولی خب تحمل بالای اضافه جریان و قوس‌های زودگذر رو داره. خازن‌های خشک یا گازی وزنشون کمه، حجمشون کوچیکه و معمولا به صورت سیلندری هستن، نصبشون راحته، قیمتشون هم کمتره و غیر قابل اشتعال هستن. این مزیت‌ها و معایب خازن‌های روغنی و خشک. متداول ترین تولید کننده هارمونیک UPS ها هستن، کنترل کننده های دور موتور AC یا همون درایو ها، کنترل کننده های دور موتور DC، مبدل های فرکانس، دیمر های روشنایی که داخلش تریستور و ترایاک استفاده شده که با تغییرات زاویه آتش تریستور مقدار جریان رو کنترل میکنه و باعث ایجاد هارمونیک میشه، شارژرها، کوره های قوس الکتریکی، دستگاه های جوش، بالاستای الکترونیکی یا همون چوک هایی که داخل محتابی قدیمی بود یا لامپ های کم مصرف نسل گذشته که داخلشون فرکانس رو تا 20 کیلوهرتز بالا میبره برای یونیزه کردن گاز داخل لامپ ها، کوره های القایی و منابع تغذیه سویچینگ. همین شارژرهای لپتاپ، شارژرهای موبایل، همشون منابع تغذیه سویچینگ هست و اینها باعث ایجاد هارمونیک در شبکه میشه.
اثرات هارمونیک توی شبکه باعث ایجاد ترکیدن خازن میشه، چون در بعضی مواقع فرکانس رو تا 180 هرتز بالا میبره. اگر این شکل موج سینوسی ما باشه، هارمونیک این شکل موج رو به این صورت در میاره. که اگر در این جا فرکانس ما 50 هرتز باشه، این شکل موج رو تغییرات ایجاد میکنه و تا 180 هرتز هم ممکنه ببره و باعث این میشه که ولتاژ ناگهانی افزایش پیدا کنه، اعوجاج ایجاد میکنه و این اعوجاج باعث ترکیدن خازن و گرم شدن یه سری ادوات میشه. و اما مشکلات ناشی از هارمونیک ها یا ITH و VTH، گرم شدن بیش از حد هادیاست، همه سیم های فاز نول گرم میشه و در بعضی مواقع روی سیم نول ما یه جریان مجازی میفته که در این حالت باید سیم نول رو هم شاید بیشتر از سطح مقطع فاز استفاده کنیم. قوی و ضعیف شدن نور لامپ های فلورسنت، خرابی خازن هاست، گرم شدن بیش از حد ترانسفورماتورها، چشمک زدن لامپ های گازی، عمل کردن بیمورد کلیدهای مینیاتوری و فیوز هاست، روی تلفن، امواج، آیفون و دوربین مداربسته تداخل ایجاد میکنه. این نویز ها بعضی جا ما مراجعه کردیم دوربیناشون کار نمیکرد، بابت این بود که روی شبکهشون هارمونیک داشتن. و قفل کردن کامپیوترها، اینا مشکلات ناشی از هارمونیک ها هست. و اما راه های خنثی کردن هارمونیک ها اینه که ما فیلتر هارمونیک بذاریم که به دو صورت، یا بیایم به صورت جزء به جزء محاسبه کنیم و سر راه هر خازن یه فیلتر هارمونیک بذاریم، یا اینکه بیایم در ورودی تابلوی خازن یه فیلتر هارمونیک کلی بذاریم و در نهایت اگر توی یه کارخونه مجموعه‌ای هارمونیک رو محاسبه کردیم، بیایم بر اساس محاسبات یه فیلتر هارمونیک اصلی سر راه برق ورودی بعد از کنترلشون قرار بدیم که تمام اعوجاج و اون هارمونیک هایی که توی شبکه ایجاد شده رو خنثی کنه و یه برق سالم به اون مجموعه بده. با تشکر که توی این مجموعه همراه بودید.
سلام دوستان، در این جلسه در خدمتتون هستم با یک رگولاتور پارس شیرین، رگولاتور خازنی. میخوایم به بحث و بررسی در مورد خازن در این جلسه بپردازیم. دوستان، من خود همین رگولاتور به صورت اجمالی نقشه سیم کشیش رو براتون توضیح میدم. اولین آیتم و مهمترین نکته اینه که سیتی بانک خازن اگر روی فاز آر قرار گرفت، از دو فاز دیگه ما باید برای تغذیه رگولاتور ببریم. مجاز نیستیم که برای تغذیه رگولاتور از این فازی که سیتی خود خازن روش هست استفاده کنیم. این نکته در اکثر بازدیدها رعایت نمیشه، ولی میتونیم برای فرمان رگولاتور به کنتاکتورهای خازنی از همون فاز آر استفاده کنیم و پیچ های خروجی C1 تا C6 پله های خازن رو برای ما سویچ میکنه. نکته خاص دیگه روی این نقشه رگولاتور نیست، فقط مهمترینش اینه که ما میتونیم این رگولاتور رو به صورت تک فاز هم استفاده کنیم. روی خود رگولاتور هم یه صفحه نمایشگر داره که پله‌های خازن رو وقتی که میاد توی مدار اینجا برای ما نشون میده. یه دکمه منو داره، یه دکمه اینتر و یه دکمه بالا پایین که میتونیم توی پارامترها جامپ بزنیم. این یک خازن 5 کیلووار هست و همونطور که مشاهده میکنید در ولتاژ 440 ولت 5 کیلوواره. مصرف این خازن کجاست؟ شبکه هایی که دارای هارمونیک نوع سوم هستند، این خازن توی اون شبکه قابل استفاده است و اتفاقی برای خازن نمیفته. ولی با اندازه گیری نوع هارمونیک ما حتما باید شبکه هایی که هارمونیک دارن براشون فیلتر هارمونیک لحاظ کنیم. اینجا نوشته در فرکانس 60 هرتز این خازن ظرفیتش میشه 6 کیلووار که تو شبکه برق ایران ما فرکانس اون 50 هرتز هست. من یه بانک خازن کوچولو رو امروز بریم با هم استارت بزنیم. 3 پله بیشتر نداره و من خازن ها رو روی پلیت سوار کردم و در ادامه بریم که یه بانک خازن کوچولو با هم شروع کنیم، جمع کنیم و در ادامه توضیحاتش خدمتتون اعلام میکنم. خب این هم از تابلوی بانک خازن 3 پله کوچولوی ما که این اسکلتش هست و میریم به مونتاژ صفحه و خازن ها بپردازیم. خب ما در این قسمت سینی تابلو رو مونتاژ کردیم. 3 فاز و نول ورودی، 2 تا ترمینال برای CT، کنتاکتورهای خازنی. دوستان دقت کنید این سیم پیچ ها اینا سیم های مقاومتی هست و به اسم دمپره. اینا دمپره که خازن رو در زمانی که تابلو خاموشه اون ولتاژ داخلی خازن رو دشارژ کنه. پس اینها برای دشارژ خازن و جلوگیری از جرقه است. برای هر خط خازن یک فیوز HRC باید داشته باشیم که با توجه به اینکه این خازن ها 2.5 کیلوواره ما فیوز 6 آمپر براش در نظر میگیریم.
این فیوزها به نام فیوز سیگاری معروفه و برای خازن 5 کیلووات فیوز 10 آمپر در نظر گرفتیم. یه عدد دیگه که روی فیوز نوشته 120 کیلو آمپره. این قدرت قطع جریان قدرت قطعه، یعنی در زمان اتصال کوتاه اجازه نمیده که کلید بالا دست بپره و منهدم بشه، که اینو توی فصل تأسیسات الکتریکی اونجا به طور مفصل توضیح خواهم داد. 3 تا ترمینال فیوز خور گذاشتیم برای فرمان تابلو برقی. خب مرحله بعدی سیم کشی انجام میدم، دوباره توضیح میدم. خب دوستان، همونجور که ملاحظه میکنید مونتاژ و سیم کشی سینی تابلوی بانک خازن تموم شد. در مرحله بعد ما باید سیم کشی روی در و رگولاتور انجام بدیم. 3 فاز و نل ورودی با شمار سیم اومده داخل کلید اصلی. بعد از اون 3 فاز ROSOT اومده داخل سکسیونر ETI 1038 که از نوع فیوز HRC هست. هر خازن یک فیوز و یک کنتاکتور جداگونه داره و اینا هم دمپرهای کنتاکتور هستش. دوستان، در این مرحله که مشاهده میکنید میخوایم به سیم کشی مدار فرمان بپردازیم. مدار قدرت توی این مرحله تموم شده هست همونطور که مشاهده میکنید و نکته مهم اینه که ما 3 فاز L1 L2 L3 رو با رنگ بندی آوردیم به دلیل اینکه اینجا روی رگولاتور از فاز S و T میدیم به تغذیه رگولاتور و چون روی فاز R که با رنگ قرمز گرفتیم CT رو نصب میکنیم و این فازی به هیچ جایی نمیره، ولی میتونیم برای فرمان فقط از این فاز استفاده کنیم. این هم کلید گردون های دستی و اتوماتیک برای فرمان دستی و اتوماتیک رگولاتور. دوستان، همونجور که مشاهده میکنید ما 3 فاز رو آوردیم برای سیم کشی روی درب. 2 فاز S و T رو با رنگ زرد و مشکی آوردیم دادیم به تغذیه رگولاتور و از همونجا یه کوپل کوچیک هم زدیم به ترمینال 3 و 4 که برای ولتاژ مرجع رگولاتور هست. 2 تا سیم CT رو هم به ترمینال 5 و 6 وصل کردیم، سیم CT. از فاز R هم که به رنگ قرمز گرفتیم برای انتخاب حالت دستی اتوماتیک میاریم روی کلید گردون انتخاب حالت و یه پل میزنیم. از خروجی اون در حالت دستی یک طرف کلید گردون ها رو پل میکنیم میدیم به حالت دستی. بوبین های کنتاکتور رو به رنگ سبز گرفتیم، این طرف کلید گردون رو کوب میزنیم و به سمت کنتاکتور مربوطه میریم که همونجور مشاهده میکنید بوبین کنتاکتور رو سیم سبز گرفته. این میشه حالت دستی. در حالت اتوماتیک یک فاز میاد به پیچ کام رگولاتور و از خروجی رگولاتور میاد سر کلید گردان و خروجی کلید گردان در حالت اتوماتیک میره به بوبین کنتاکتور و رگولاتور برای ما خازن ها رو وارد مدار میکنه یا میبره بیرون. این نحوه کارکرد یک بانک خازن ساده هست که میتونه مرجعی باشه برای بانک خازن‌های بزرگتر. این هم نمای روی درب هست
که این کلیدگردون انتخاب لوکال یعنی دستی یا ریموت اتوماتیک رو به ما میده. در حالت اتوماتیک این کلیدگردون ها هم باید روی حالت ریموت یا اتوماتیک باشه. در حالت دستی هر پله رو میتونیم به صورت دستی وارد مدار کنیم یا از مدار ببریم بیرون که ببینیم عدد کوسینوسی ما چه تغییری ایجاد میکنه و همچنین ببینیم که ولتاژ شبکه تا چه حد تغییر میکنه. پس از مود دستی برای این استفاده میکنیم که به انتخاب خودمون هر پله از خازنها رو بیاریم توی مدار و عدد کوسینوسی روی رگولاتور بخونیم. خب دوستان، در این مرحله میرسیم به پروگرام رگولاتور خازنی. توجه داشته باشید که ما سیتیمون 50x5 و خازنامون 2 تا 2.5 کیلووار و یه دونه 5 کیلوواره. باید در ابتدا وارد بیسیک ستینگ بشیم با دکمه منو، بعد انتر، پسوردش همون 4 تا 0، اوکی میکنیم. سیتی پریمری، سیتی اولیه، دکمه اوکی رو میزنیم و این عدد رو 50ش میکنیم. پس سیتی اولیه سیتیمون شد 50x5، اوکی میکنیم. با دکمه بالا وارد پارامتر بعدی میشیم. ثانویه سیتی که 5 هست درسته. وارد پارامتر سوم قسمت اتوماتیک میشیم. اتوماتیک رو یسش میکنیم، اوکی میکنیم. این پارامتر بعدی. در این مرحله بعد رگولاتور رو خاموش کنیم و بعد از چند دقیقه دوباره روشنش کنیم. خب در این مرحله من دوباره برق رو وصل میکنم. میخوایم وارد پارامتر ادوانس ستینگ بشیم، اوکی میکنم. پسوردش 1 هست، 301. وارد سیستم ستاپ میشم. تارگت یا هدفمون کوسینوسی باید ایندوکتانس باشه و مقدارش بهتره که 94 صدم یا 92 صدم بشه، به دلیل اینکه خازن‌ها رو زیاد توی مدار نیاره و اینکه 9 دهم عدد مناسبی هستش و از استهلاک مکانیکی کنتاکتور حفاظت میکنه. اوکیش میکنم. این دوکتانس باید باشه. پارامتر سویچ آف تایم برای اینه که خازن بعد از 40 ثانیه از مدار خارج بشه. دیسچارج، تریشولد، تست ظرفیت خازنی، فرکانس سیستم 50 هرتز، سیستم تایپ، نوع سیستم 3 فاز هست. خب وارد پارامتر مهم شدیم. اینپوت آی دیگری 0 یعنی ورودی جریان. ما باید بهش بگیم که سیتیمون روی L1 هست، پس داخل پرانتز L1 رو براش ثبت میکنیم. اگر سیتی روی L3 بود
اینجا براش تعریف کنیم که روی L3 یا L2 به همین ترتیب. در اینجا ولتاژ تغذیه رو اگر ما CT رو روی L1 گذاشتیم، اینجا باید بهش بگیم که تغذیه رو از L2 و L3 گرفتیم. دوم این که ولتاژ تغذیه رو از دو فاز دیگه گرفتیم، نول استفاده نکردیم، به صورت دو فاز بستیم. این میشه L2، این میشه L3. پس در نتیجه CT مون روی L1 هست و ولتاژ تغذیه رو، اینپوت ولتاژ رو از L3 و L2 گرفتیم. دکمه منو رو میزنیم و خارج میشیم. در اینجا یک بار دیگه باید رگولاتور رو خاموش کنیم و دوباره روشن کنیم تا مقادیر سیو بشه. نکته جالبی که در این رگولاتور هست اینه که دماسنج داره و دمای داخلی رو هم به ما نشون میده که الان دمای محیط 26.5 درجه سانتیگراد هست. الباقی تنظیمات رو در محل نصب به صورت اتوماتیک خودش خازن‌ها رو میخونه و در حافظش میسپاره و بعد از اون به نسبت نیاز خازن رو وارد مدار میکنه که انشالله در ویدیوهای بعدی از نحوه کارکردش هم براتون فیلم میگیرم. ممنون که همراه بودید.